من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی دیگر از برنامه‌های رشته برنامه حیات طیبه رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی می‌کنیم با موضوع زندگی در سایه تقوا. در این رابطه باید توجه داشته باشیم که دامنه تقوا همه بخش‌های زندگی ما رو در بر می‌گیره. به عبارتی دیگر، اگر دامنه تقوا و جایگاه اون در زندگی رو طبیعتاً در زندگی یک انسان مسلمان آگاه و باورمند به ارزش‌های دینی و راهنمودهای الهی رو مورد توجه قرار بدیم، چه بسا این موضوع از قبل از پیدایش و آفرینش ما آغاز میشه، در طول زندگی ما در همه ادوار و مراحل ادامه داره، در زندگی دنیوی و آثار و نتایج و پیامدهای اون مرتبط به زندگی جاویدان، حقیقی و راستین ما در آخرت میشه. انسان مسلمان در انتخاب شریک زندگی خودش و همسرش شخص با تقوا رو انتخاب میکنه، آنچنان که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین همین توصیه رو داشتند و فرمودند علیک بذات الدین تربت یداک. و بر این اساس هست که اگر انسان میخواد خیر ببینه، شخصی پرهیزگار و با تقوا رو به عنوان شریک زندگی خودش و همسر خودش انتخاب میکنه. این نکته رو از این جهت عرض کردم که یادآوری این مطلب باشه که موضوع تقوا حتی به قبل از خلقت و آفرینش ما برمیگرده، با نوع انتخاب و تصمیم گیری که پدر و مادر این شخص، کسانی که در آینده پدر و مادرش میشن، در رابطه با شریک زندگی خودشون تصمیم گیری میکنند. یعنی فرد با تقوا رو انتخاب میکنند تا پدر یا مادری پرهیزگار برای فرزندی باشه که مدتها بعد در نتیجه این ازدواج به دنیا خواهد آمد. و همین مطلب، همین رویکرد، همین وضعیت در طول زندگی ما انسانها ادامه پیدا میکنه و نتایج اون، پیامدهای اون و همچنین احکام مربوط به اون که موضوع زندگی آخرت هست، در زندگی دنیا بر همون اساس شکل گرفته و بلکه فرمان رب العالمین هست که یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. این واژه قو فعل امر و مخاطب هست از سوی رب العالمین برای همه اهل ایمان، هم خانواده واژه تقواست. اسباب حفاظت خودتون در برابر عذاب الهی رو که همون ایمان و اعمال صالح و شایسته است فراهم آورید تا از عذاب الهی حفظ بشید. ای کسانی که ایمان آوردید، خودتون و خانواده‌تون رو از عذاب الهی حفظ بکنید که با تقواست، با پرهیزگاری است، با ایمان هست. دامنه تقوا به صورتی منسجم و به هم پیوسته و هم پیوند با همه ارزش‌های دینی تمام ابعاد زندگی انسان رو در بر میگیره. بر این اساس هست که با نگاهی که به آیه 21 سوره مبارکه بقره داشتیم در قسمت‌های گذشته، بر این مطلب تاکید کردیم که تقوا یعنی زندگی، تقوا یعنی زندگی سعادتمند، تقوا یعنی زیستن در سایه ایمان، چون تقوا با ایمان هم پیوند هست و ایمان و باور درست و صحیح بر اساس اعتقادات قلبی درست و اقرار زبانی و اعمال صالح و شایسته هدف و کنه اساسی زندگی ما انسان‌ها و بلکه حکمت آفرینش ما انسان هاست. آنچنان که در سوره مبارکه زاریات اومده که الله سبحانه و تعالی می‌فرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون.
آفرینش ما انسانها و همچنین جنها به عنوان موجودات مکلف برای عبادت و بندگی الله عزوجل بوده و هست. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. و وقتی که به آیه 21 سوره مبارکه بقره برمیگردیم میبینیم که دامنه تقوا همه زندگی ما بر اساس اون حکمتی است که الله سبحانه و تعالی ما رو به خاطر اون خلق کرده و به ما به صورتی عام و فراگیر با خطاب قرار دادن همه انسانها و مردمان امر کرده که او رو عبادت بکنیم. یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم. ای مردم خطاب الهی در این آیه عام هست، همه انسانها رو مورد خطاب قرار میده. پروردگارتون رو عبادت بکنید که شما رو آفریده و کسانی رو که قبل از شما بودند خلق کرده. شاهد موضوع اینجاست. لعلکم تتقون، باشد که تقوا پیشه بکنید. لعلکم تتقون یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. به عبارت دیگر میفرماید ای مردم، خلقت شما بر اساس این هدف و حکمت بزرگ هست که الله رو عبادت بکنید. این حکمت آفرینش همه انسان ها از جمله شما و پیشینیان شماست. لعلکم تتقون، این کار رو انجام بدید با این روی کرد و وضعیت، با عبادت و بندگی خالصانه و بر پایه توحید زندگی خودتون رو به سر بکنید. لعلکم تتقون ارتباطش با تقوا باشد که از عذاب الهی نجات پیدا بکنید به خاطر ایمان و تقوایی که در دنیا داشتید، به خاطر اینکه بر پایه حکمت آفرینش خودتون زندگی کردید و به خاطر اینکه اسباب رهایی از عذاب الهی رو فراهم آوردید که همون ایمان و اعمال صالح است. لعلکم تتقون دامنه ایمان رو در طول زندگی انسان نشون میده و البته دستاورد و نتیجه این ایمان و تقوا در آخرت رو. بنابراین زندگی در سایه تقوا یعنی در ریز و درشت مسائل زندگی انسان توجه داشته باشه که کدوم حرف و سخن، کدوم گفتار، کدوم کردار، کدوم نگاه، کدوم شنیدن، کدوم راه رفتن و کدام یک از این حرکات و سکنات در جهت رضایت الله سبحانه و تعالی است و چه عملی، چه رفتاری، چه گفتاری، چه کرداری و چه روشی در زندگی موجب ناخشنودی الله عزوجل هست. این یعنی تقوا، که انسان آنچه رو که موجب خشنودی الله عزوجل هست انجام بده و به خصوص از آنچه که موجب نارضایتی الله سبحانه و تعالی است دوری بکنه، اجتناب بکنه، پرهیز بکنه. و این در حالی است که الله سبحانه و تعالی ما رو از عذاب خیشتن برحذر داشته. و یحذرکم الله نفسه. الله سبحانه و تعالی شما رو از خیشتن، از عذاب خیش، از خشم خیش، از غضب خیش، از هر آنچه که موجب نارضایتی اوست برحذر می‌دارد. این یعنی تقوا. وقتی که به تعریف تقوا نگاهی می‌اندازیم که انجام اوامر الهی است و پرهیز از نواهی الهی و دوری و اجتناب از آنچه که الله سبحانه و تعالی ازش منع فرموده، این معنا و مفهوم بسیار بزرگ در ذهن و قلب ما تداعی میشه که تقوا یعنی زندگی، تقوا یعنی زندگی سالم، تقوا یعنی زندگی سعادتمند، تقوا یعنی حیات طیبه و زندگی پاک و پاکیزه‌ای که در سایه ایمان و عمل صالح ممکن و میسر هست و نتیجه اون برخورداری از اجر و پاداش بسیار بزرگ در آخرت به امر و اذن و فرمان الهی و بلکه بنابر وعدی است که الله سبحانه و تعالی در آیه 97 سوره مبارکه نحل برای ما بیان فرموده. بنابراین تقوا همه ابعاد زندگی ما، همه کلیات و جزئیات زندگی ما رو در بر میگیره و مرتبط با همه حرکات و سکنات ما در زندگی میشه. اونجایی که انسان این توجه و استحضار رو داشته باشه که الله سخن او رو میشنوه و فرشتگانی رو گمارده که گفتار و کردار او رو ثبت میکنن، دیگه حرفی نمیگه، سخنی نمیگه که موجب ناخشنودی الله سبحانه و تعالی باشه.
اونجا دیگه حرفی نمیگه که موجب خشم و عصبانیت پدر و مادر باشه. به اونها اف نمیگه، کمترین سخن آزاردهنده‌ای رو در رابطه با اونها بر زبان نمیاره، چون این استحضار رو داره، این توجه رو داره که الله سبحانه و تعالی او رو از گفتن کمترین سخنی که موجب برآشفتگی و کدورت خاطر و ناراحتی و عصبانیت و خشم و ناخرسندی پدر و مادر هست برحذر داشته. آنچنان که فرموده که اف و کوچکترین سخنی بهشون نگو. این چنین هست که انسان با تقوا زندگی او در انجام حقوق الهی است، در تلاش هست که حق الله رو ادا بکنه با ایمان راستین و با محقق ساختن توحید. در تلاش هست تا با رفتاری درست و شایسته حق و حقوق بندگان الله سبحانه و تعالی رو به جای بیاره. حق پدر، حق مادر، حق همسر، حق خواهر، حق دختر، حق برادر، حق فرزند، حق همه عزیزان و نزدیکان خودش رو و حق افراد جامعه که در تعامل با اونهاست. این یعنی تقوا. و وقتی که انسان بر پایه این قانون متکامل و البته با توجه و جدیت به این حقوق توجه بکنه، عمل بکنه، اجرایش بکنه، یعنی با تقواست و این همه ابعاد زندگی انسان رو در بر میگیره و اون جامعه‌ای سعادتمند خواهد بود. نمونهش رو در میان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین میبینیم. و کنتم علی شفا حفرة من النار، بر کناره آتش بودند به خاطر رفتار نادرست خودشون قبل از پذیرش اسلام، غرق در جهل و شرک و خرافات و غرق در جنگ‌های داخلی و درگیر مشکلات و منازعات داخلی. اما با بعثت رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین و قوانین و سازوکارهایی که نجات دهنده انسان از ناخوشی‌های دنیا و نجات دهنده انسان از عذاب الهی است، نسل قرآنی بی‌نظیری همچون صحابه رضوان الله علیهم اجمعین تربیت شدند که نتیجه اون این شد که الله سبحانه و تعالی در مسیر زندگانی راه و روش ایمانی اونها رو ملاک، الگو و اسوه زندگی و ایمان و باورمندی و عمل و رفتار و اعتقاد و گفتار هر آن انسانی قرار داد که به دنبال سعادت و رستگاری با یافتن راه هدایت و قرار گرفتن در این مسیر و گام زدن در این راه برای رسیدن به مقصد و مقصود هست. بنابراین تقوا یعنی زندگی، تقوا یعنی زندگی سالم، تقوا یعنی حیات طیبه. و بر این اساس هست که در دعوت انبیا علیهم السلام ما تأکید بر تقوا رو بسیار بسیار موضوعی جدی و مورد تأکید می‌بینیم که در کنار اون رسالت و پیام بزرگی که از سوی الله سبحانه و تعالی به مردمان خودشون، به اقوام خودشون عرضه می‌دارند که الله رو به یگانگی پرستش و عبادت بکنید، بر موضوع تقوا تأکید می‌کنند. به عنوان مثال این موضوع درباره قوم موسی علیه السلام و درباره بنی اسرائیل بارها وارد شده. یک نمونهش رو ذکر می‌کنم، آیه 63 سوره مبارکه بقره: و اذ اخذنا میثاقکم، به یاد بیارید اون زمانی که پیمان مؤکدتون رو گرفتیم، از شما عهد و پیمان گرفتیم. و رفعنا فوقکم الطور، و کوه طور رو بر فراز شما، بالای سر شما برافراشتیم، امر کردیم خذوا ما آتیناکم بقوه، آنچه رو که به شما دادیم از دستورات و فرامین و برنامه‌های واضح و روشن، این رو محکم بگیرید، با استواری تمام و با جدیت بهش عمل بکنید بعد از باور و پذیرش اون. واذکروا ما فیه، به یاد بیارید، توجه داشته باشید با آنچه که در این اوامر الهی و در این صحف و در این الواح و در این دستورات الله عزوجل هست. واذکروا ما فیه لعلکم تتقون. همه این دستورات، همه این مسائل، همه این اوامر
به تقوا منتهی میشه. به عبارتی دیگر تقوا چکیده و خلاصه قانون کامل الهی برای رسیدن به سعادت و رستگاری است. مورد توجه ما از آیات قرآنی درباره موضوع تقوا در زندگی و زندگی در سایه تقوا عمدتاً آیاتی است که در اون الله سبحانه و تعالی ما رو مورد خطاب قرار داده و یا داستانهایی از امتهای گذشته رو ذکر کرده که اونها رو مورد خطاب قرار داده که این کار رو بکنید، این کار رو انجام بدید یا این کار رو انجام ندید، که پایانش میفهمد لعلکم تتقون، لعلکم تتقون. همه اینها درس هست، همه اینها نگاه عبرت آموز. اون بخشی از تاریخ رو عرض میکنم که مربوط به امتهای گذشته در سایه تقواست، درسهای عبرت آموزی است، در سایه عبرتی و پندی که الله سبحانه و تعالی برای ما بیان فرموده. این که الله سبحانه و تعالی داستان قوم موسی علی نبینا و علیه الصلاة و السلام رو بیان می‌فرماید که و اذ اخذنا میثاقکم و رفعنا فوقکم الطور خذوا ما آتیناکم بقوة واذکروا ما فیه لعلکم تتقون. بیانگر اینه که نگاه انسان مسلمان آگاه به زندگی یک نگاه جامع، یک نگاه شامل، یک نگاه دقیق، یک نگاه سنجیده است. نگاه انسان حکیم و آگاه و پرهیزگاری است که امر و فرمان الله سبحانه و تعالی رو محکم، استوار و حکیمانه میدونه، چون باورش هست، اعتقادش هست که این دستور، این فرمان و دستوری بی عیب و نقص برای رسیدن انسان به سعادت دنیا و آخرت هست. اون هم از سوی پروردگار حکیم که در امر او، در فرمان او، در کار او، در فعل او، در سخن او هیچ نقص و خللی نیست، بلکه سراسر حکمت هست و فرزانگی و بزرگواری و بزرگمنشی و بی عیب و بی نقص بودن. و بر این اساس هست که تقوا یعنی زندگی حکیمانه بر اساس امر و فرمان سنجیده الله سبحانه و تعالی. تقوا یعنی برخورداری از زندگی حکیمانه و فرزانه زندگی کردن و فرزانگی در زندگی که جزو معانی و مفاهیم مرتبط با حیات طیبه و زندگی پاک و پاکیزه است. بدین ترتیب به پایان برنامه دیگر از مجموع برنامه حیات طیبه رسیدیم. امیدوارم آنچه که تقدیم حضورتون شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه و الله عزوجل توفیقمون بده که به این مفاهیم قرآنی و راهنمودهای الهی عمل بکنیم و از زندگی پاک و پاکیزه‌ای برخوردار بشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. الله نگهدارتون.